وقتی تو اسناد سفرهای تاریخی جستجو میکنیم گاهی به موارد جالبی برمیخوریم. نمونش سفر فرستادگان خلیفه عباسی برای شناسایی موقعیت سد یأجوج و مأجوجه. بله، درست شنیدین. چنین سفری واقعا اتفاق افتاده و تو تاریخ هم ثبت شده و امروز یکی از مهمترین منابع برای شناخت تعدادی از اقوام بدوی شمال ایران زمین در دوران ابتدایی خلافت عباسیانه. سلام، من پویان هستم، راوی داستانهای پر از شگفتی و عجایب راه ابریشم و تو این برنامه میخوام براتون از سفر یک گروه اکتشافی بگم به منطقه قفقاز به سرپرستی فردی به نام سلام ترجمان در حوالی سال 230 هجری قمری و در زمان واثق نهمین خلیفه عباسی. اما قبل از شروع داستانمون ازتون میخوام اگه ویدیوهای چاپارکست رو دوست دارید لطفاً ما رو به دوستاتون معرفی کنید تا مخاطبان و علاقمندان بیشتری بتونن این برنامه ها رو ببینن. خب بریم سراغ خلیفه الواثق بالله عباسی نوه هارون الرشید و ببینیم چجوری یه دفعه به سرش زد یه عده رو بفرسته به یه جای ناشناخته و عجیب خارج از محدوده حکومتش و دستاوردهای این سفر و این گروه چی بودش. دلیل علاقه خلیفه رو برای فرستادن گروه اکتشافی به منطقه قفقاز یه خواب میدونن. سلام گفته واثق خلیفه عباسی تو یه روز از روزهای محرم سال 232 هجری خواب میبینه سدی که ذوالقرنین بین سرزمین مسلمونا و سرزمین یأجوج و مأجوج بنا کرده بود و در سوره کهف دربارش آیاتی وجود داره شکسته و از دیدن این خواب به شدت وحشت میکنه، چون با شکستن این سد خطر هجوم اقوام مهاجم به مناطق مسلمون نشین وجود داشته و تو قرآن هم به حمله این مردم که همون یأجوج و مأجوج باشن اشاره شده بود. البته شاید دلیل واقعی وحشتش روایتی از پیامبر اسلام باشه که اون موقع سر زبونها افتاده بود، بر این مبنا که شکسته شدن سد ذوالقرنین نشونه بیکفایتی حاکم زمان است. البته تهدید همیشگی اقوام بدوی اطراف دریای خزر و فرارود و حمله های مکرری که از گذشته های دور به مرزهای ایران زمین داشتن باعث می شد این ترس چندان هم بیراه نباشه. در زمان عباسیان این حمله ها ادامه داشت و خلفای عباسی به خصوص در سده های اولیه حکومتشون با این اقوام درگیری های زیادی داشتن. علت دیگه ای رو هم برای این کار ذکر می کنن و اون این که در سده های ابتدایی حکومت عباسیان کم کم مباحث عقلی رونق پیدا می کنن و مسلمونا با آشنا شدن با اقوام و فرهنگ ها و ادیان دیگه شروع کردن به بحث و بررسی مباحث دینی. خیلی از مسائلی که تو قرآن و روایت ها مطرح شده بود برای مردم سوال ایجاد می کرد و بحث و مجادله درباره این سوالات باعث می شد خلفا به این فکر بیفتن که درباره بعضی از این سوال ها تحقیق کنن. دقیقاً در همین زمان واثق یک گروه اکتشافی دیگر رو هم برای تحقیق درباره غار اصحاب کهف به روم شرقی فرستاد. تو این سفر فردی به نام محمد ابن موسی منجم سرپرست گروه تحقیقاتی بود و بعد از کسب اجازه از امپراتور روم شرقی به منطقه‌ای بین آموریه و نیقیه تو ترکیه امروزی سفر کردند و در غاری توی اون منطقه چند جسد پیدا کردند، اما در گزارشی که به خلیفه داده شد این جسدها جسد اصحاب کهف دونسته نشدند. یه موضوع دیگه که برای مسلمان‌ها سوالات زیادی ایجاد کرده بود روایت ذوالقرنین و سد یأجوج و مأجوج بود. برای پاسخ دادن به این سوالا سلام ترجمان بعد از خواب خلیفه واثق راهی مناطق شمالی ایران زمین شد. اگرچه هیچ کس حتی خلیفه هم نمیدونست که جایگاه این سد و اقوام یأجوج و مأجوج دقیقاً کجاست.
احتمالاً تصور عمومی این بود که سد ممکنه یه جایی تو همین مناطق یا مناطق شمالی ترش باشه. در اون وقت قفقاز به سرزمین سدها و دیوارهای آهنین مشهور بود. شاهان ایران برای جلوگیری از هجوم اقوام مهاجم سدها و دیوارهای بلندی تو این منطقه ایجاد کرده بودند و شاید این مسیر به این دلیل انتخاب شده بود. حالا چرا سلام ترجمان برای سرپرستی این گروه اکتشافی انتخاب شده بود؟ جواب سوال تو اسم سلام ترجمانه. گفته شده ایشون به 30 زبان تکلم میکرده. واقعا خیلی عجیبه نه؟ توی اون زمان یه نفر پیدا بشه که 30 تا زبان بلد باشه. کاروانی که سلام رو همراهی میکرد متشکل بود از 50 نفر به همراه 200 قاطر بارکش. مقداری هم آذوقه و آب و 50,000 دینار و 10,000 درهم سرمایه داشتن و همینطور 50,000 درهم برای هر نفر به عنوان دستمزد برای 1 سال سفر. خلیفه نامه‌ای هم خطاب به اسحاق ابن اسماعیل حاکم ارمنیه یا همون ارمنستان نوشت، چون در مسیرشون باید از این منطقه میگذشتن و به کمک این حاکم نیاز داشتن. در منابع مسیر گذر کاروان سلام خیلی دقیق مشخص نشده، اما از شواهد پیداست که کاروان از سامرا در امتداد رود دجله به سمت شمال به راه افتاده، از مناطق کرد نشین گذشته و به سمت شهر ارومیه حرکت کرده. از ارومیه به سمت سلماس و خوی رفته و در نهایت از طریق نخجوان به سمت دبیل یا دوین مسیرش رو ادامه داده. شهر دوین یکی از شهرهای مهم ارمنستان بوده. از اونجا هم به تفلیس میرن که پایتخت ارمنستان یا گرجستان بوده. اسحاق ابن اسماعیل که به عنوان حاکم خلیفه تو اونجا حکومت میکرد از کاروان سلام ترجمان استقبال خوبی کرد و براشون آذوقه و موازم دیگر رو تدارک میبینه. یه نامه هم برای صاحب سریر نوشت تا با کاروان سلام ترجمان همکاری لازم رو داشته باشه. صاحب سریر اصطلاحی بوده که به حاکم شهر دربند داده بودن، شهری که مقصد بعدی کاروان بود و اهمیت زیادی تو تاریخ ایران به خصوص پیش از اسلام داشت. شهری که در دوران اسلامی بهش باب الابواب میگفتن و به دربند خزران هم مشهور بود. شهری که فاصله کمی با دریای کاسپیان یا خزر داشت و از روزگاران بسیار دور برای مقابله با اقوام مهاجم ساخته شده بود. گفته میشه خسرو انوشیروان این شهر را مستحکم‌تر کرد برای مقابله با حملات قوم خزر. این شهر هنوز هم وجود داره و امروز در جمهوری داغستان روسیه است. به هر حال کاروان سلام بعد از چند روز توقف در دربند برای تهیه آذوقه دوباره راه افتادند. حاکم دربند یه سفارشنامه دیگه بهشون داد برای حاکم آلان و کاروان دوباره به سمت شمال حرکت کرد. پادشاهی آلان شاید در محدوده شمال داغستان امروزی قرار داشته. اون هم یه نامه میده به سلام و میفرستدش پیش فیلانشاه که حاکم منطقه دیگه‌ای تو همون حوالی بودش. فیلانشاه هم یه توصیه نامه دیگه میده خطاب به شاه خزران تا این کاروان بتونن به سلامت از سرزمینشون عبور کنن. جالبه که توصیه نامه فیلانشاه کار خودش رو میکنه و کاروان سلام ترجمان به سلامت از شهرهای خزری رد میشن تا میرسن به شهر آتل که پایتخت خزرها بوده. در واقع فیلانشاه تو اون موقع یه جورایی تابع خزرها بودش. پادشاه خزرها هم از کاروان پذیرایی میکنه و تدارکات لازم رو در اختیارشون میگذاره تا به سرزمین بلغار حرکت کنن. اگه اطلاعات بیشتری از قوم خزر و سرنوشتشون میخواید میتونید ویدئویی که درباره این قوم ساختیم رو ببینید. گزارش سلام ترجمان از ادامه مسیرش پر از ابهامه. در واقع دیگه نمیشه چندان از نظر جغرافیایی بهش استناد کرد، چون موقعیت و نام مکانهایی که ازشون گذشته رو دقیق بیان نمیکنه. به گفته سلام کاروان بعد از گذشتن از آتل
26 روز به سمت شمال حرکت میکنه تا به سرزمین تاریک و بدبویی میرسه که انگار گذشتن ازش خیلی سخت بوده. این سرزمین رو هم در 20 روز طی میکنن و به شهرهای ویران شده‌ای میرسن که به گفته اهالی به دست یأجوج و مأجوج خراب شده بوده و باز به مدت 20 روز از این سرزمین‌های ویران میگذرند تا به قله‌هایی میرسن در نزدیکی یک کوه که سلام میگه قسمتی از سد یأجوج و مأجوج اونجا بوده. مردم این منطقه به گفته سلام فارسی و عربی صحبت میکردن و قرآن میخوندن، اما از وجود خلیفه مسلمین هیچ اطلاعی نداشتن. بعد از اون باز هم مسیری رو طی میکنن تا به شهری میرسن به نام ایکه که سلام میگه محلی بوده که ذوالقرنین با سپاهش به اونجا اومده بودن و بعد ذوالقرنین سد رو در جایی که 3 روز با این شهر فاصله داشته ساخته بوده. سلام توصیف بسیار دقیقی از سد و موادی که سد از اونها ساخته شده رو ارائه میده و برای اینکه خلیفه رو از سلامت سد مطمئن کنه بازرسیش رو از اونجا انجام میده و سد رو به شکل کامل شرح میده. اما مشکل اینجاست که نمیگه سد دقیقاً کجاست و یأجوج و مأجوج کیان و چه شکلیان. به نظر میرسه میخواسته یه جوری سر و ته قضیه رو هم بیاره. اما بیایید تا براتون یک کمی از ذوالقرنین و یأجوج و مأجوج و حتی گمانهایی که در موردشون وجود داره بگم. دلیل کنجکاوی مسلمونا درباره ذوالقرنین و یأجوج و مأجوج اینه که روزی مشرکان به تحریک یهودیان میرن پیش پیامبر اسلام و انگار برای سنجیدنش درباره رابطه ذوالقرنین و یأجوج و مأجوج ازش سوال میکنن. تو آیاتی از سوره کهف پاسخ این مراجعان اومده و توضیحاتی درباره پادشاهی نیک سیرت داده شده به نام ذوالقرنین که در کشورگشایی‌هاش به قومی بسیار ابتدایی میرسه که ازش میخوان برای پیشگیری از حملات قومی به نام یأجوج و مأجوج سدی براشون بسازه و ذوالقرنین هم این کار رو انجام میده. بعدها که تفحص در قرآن رواج بیشتری پیدا کرد، یکی از مسائلی که کنجکاوی برانگیز بود پی بردن به هویت ذوالقرنین بود و دربارش حدس و گمانهای زیادی هم وجود داشته و داره. از اسکندر مقدونی گرفته تا یکی از پادشاهان یمن تا یکی از امپراتوران چین. اما همه این احتمالات به دلیل تطابق نداشتن ویژگی‌های این افراد با ذوالقرنینی که تو قرآن اومده چندان قابل اتکا و اعتماد نبودن. تازه ترین احتمالی که داده شده اینی که ذوالقرنین همون کوروش بزرگ بنیانگذار سلسله هخامنشی باشه. این نظریه رو پژوهشگری هندی به نام ابوالکلام آزاد برای اولین بار مطرح و تو کتابی منتشر کردش. اون بخش از کتابش رو مرحوم دکتر باستانی پاریزی به فارسی ترجمه کرده که اگر تمایل داشتید میتونید مطالعه کنید. اطلاعات کتاب رو تو توضیحات ویدیو قرار میدیم. به هر حال آقای آزاد بعد از پژوهش‌های زیاد متوجه شباهت ذوالقرنین با کوروش کبیر شد. ایشون با مطالعه زمینه شکل‌گیری سوال درباره ذوالقرنین در زمان پیامبر به ریشه‌های این پرسش پی برد و تونست پاسخی نسبتاً قانع کننده به ابهاماتی بده که درباره هویت ذوالقرنین وجود داشته. یکی از مسائلی که آقای ابوالکلام آزاد بهش توجه کرد این بود که سوال درباره ذوالقرنین رو یهودیان طراحی کردند. اونا به مشرکای مکه گفتن که وقتی به یثرب و پیش پیامبر میرن برای اینکه صحت ادعاش رو برای پیامبری بسنجن ازش درباره حقیقت روح، اصحاب کهف و ذوالقرنین سوال کنن. این یعنی اینکه اون یهودیا این پادشاه رو خوب میشناختن. میدونیم پادشاهی که شرق و غرب عالم رو تصرف کرد و برای یهودیا هم بسیار مهم و محترم بود و به نوعی تقدیس میشد کسی نبود جز کوروش بزرگ. کوروش خدمت بزرگی به یهودیان کرد. اونها رو از زیر ظلم و ستم بابلیان رها کرد و بیت المقدس رو
دوباره ساخت و آزادی در انجام مناسک دینی رو برای اونها به رسمیت شناخت. برای همین یهودیا همیشه به چشم منجی و مسیح بهش نگاه میکردن. از اون مهمتر اینکه کوروش به شکل قوچی با 2 شاخ ترسیم میشدش. یعنی کوروش رو ذوالقرنین میدونن. قرن یعنی شاخ و ذوالقرنین یعنی صاحب 2 شاخ. ابوالکلام آزاد به بعضی از جملات عتیق هم برای اینکه نظریش رو اثبات کنه اشاره میکنه. مثلا در سفر دانیال اومده که دانیال در رویا میبینه قوچی با 2 شاخ به طرف شرق و غرب و شمال و جنوب شاخ میزنه و بزی رو دید که با 1 شاخ به قوچ حمله میکنه. فرشته‌ای براش خواب رو اینطور تعبیر میکنه که قوچ پادشاه ماد و پارس و بز پادشاه یونانه. دانیال اومدن کوروش رو تعبیر رویای خودش میدونه. کلمه ای که دانیال به عنوان لقب این پادشاه به کار برده لوقراناییمه. لوقراناییم در عبری همون ذوالقرنین در عربیه. میبینید که این 2 کلمه تقریبا شبیه همن، چون ریشه زبانهای عربی و عبری یکیه و هر 2 جزو زبانهای سامی به حساب میان. تو سفر اشعیای نبی هم چندین بار نام کوروش اومده. در جایی ازش به نام مسیح خداوند و در جایی به نام عقاب مشرق نام بردن. در سفر عزرا کوروش پادشاهی معرفی شده که یهوه خدای آسمانها همه ممالک زمین رو بهش داده و کوروش خانه خدا رو تو اورشلیم تجدید بنا میکنه. ابوالکلام آزاد اگرچه زیربنای نظریش رو مطالعه تورات قرار داده بوده، اما میگه چند سال بعد در سفر به ایران این نظریه بیشتر تو ذهنش قوت میگیره. تو این سفر به منطقه دشت مرغاب فارس میره و تندیس مشهور کوروش رو میبینه. تو این تندیس کوروش با 2 شاخ و 2 بال تصویر شده که آقای آزاد اون 2 شاخ رو مساوی با 2 شاخ قوچ رویای دانیال و 2 بالش رو مساوی با عبارت عقاب شرق در سفر اشعیا میدونه. جالب این که علامه طباطبایی در نقد حدس‌های مختلفی که درباره هویت ذوالقرنین وجود داره خلاصه ای از نظریه ابوالکلام رو نقل میکنه و در تاییدش شواهدی ارائه میده. از نظر ایشون بر اساس آیات قرآن بدون تردید ذوالقرنین شخصیتی خداپرست بوده و این با شخصیت تاریخی کوروش سازگارتره. همچنین در آیات اومده که ذوالقرنین 3 بار لشکرکشی میکنه، 1 بار به شرق، 1 بار به غرب و 1 بار هم به شمال و در شمال به تنگه‌ای میرسه بین 2 کوه که مردمی بدوی تو اونجا زندگی میکردن و از دست هجوم و تجاوز قوم یعجوج و ماجوج شکایت داشتن. اونها از کوروش میخوان براشون سدی در برابر این تجاوزها بسازه و بهش میگن مخارج سد رو خودشون تأمین میکنن. اما کوروش چیزی ازشون قبول نمیکنه و میگه خدا برای من کافیه و با کمک همین مردم براشون سد رو میسازه. اما سد ذوالقرنین واقعا کجاست؟ ابوالکلام آزاد این سد رو در منطقه قفقاز میدونه، جایی بین دریای خزر و دریای سیاه که سلسله کوههای قفقاز مثل یه دیوار طبیعی راه بین جنوب و شمال رو قطع میکنه و فقط یه راه در تنگه‌ای بین این سلسله کوهها وجود داره. این راه امروز تنگه داریال که همون خلاصه شده واژه پارسی در آلانه هستش. این تنگه در رشته کوههای قفقاز امروز هم مرز بین روسیه و گرجستان. در واقع شهر ولادی قفقاز روسیه رو به تفلیس پایتخت گرجستان وصل میکنه. گفته میشه هنوز بقایای دیوار آهنی تو این نواحی وجود داره. بر اساس شنیده ها در سد ذوالقرنین آهن زیادی به کار رفته و بین 2 کوه ساخته شده. معبر داریال هم بین 2 کوه بلند واقع شده و سدی هم که آهن زیادی توش دیده میشه در همین دره وجود داره. جالبه نام این سد
در کتب ارمنی هم اومده. این سد در کتب ارمنی از زمان قدیم بهاک گورایی یا کابان گورایی نامیده شده. معنی هر دو کلمه یکیه و هر دو دربند کوروش یا گذرگاه کوروش معنی میده، چون کور یا گور قسمتی از نام کوروشه. تو زبان گرجی هم از قدیم این دروازه رو دروازه آهن میگفتن و ترک ها هم دامارکپو یا دامارکوپو ترجمهش کردن که اینم باز به معنی دروازه آهنه. درباره یأجوج و مأجوج هم حرف و حدیث زیاده و در طول تاریخ این نام به خیلی از اقوام مهاجم نسبت داده شده، از دلدمیان و خزران گرفته تا ترکا و مغولا. اما اگه محل سد رو همین تنگه در آلان در نظر بگیریم، احتمال زیاد اقوام وحشی بودند که در شمال ایران زمین زندگی می‌کردند و از قفقاز به ایران هجوم می‌آوردند و غارتگری و کشتار می‌کردند و اگه زمان ساخته شدن سد رو همون زمان کوروش بزرگ بدونیم، احتمالاً این قوم باید بخشی از سکاها یا به قول یونانیا سیتها بوده باشند که در کتب عهد عتیق به شکل گوگ و مگوگ اومدن و در زبان عربی به یأجوج و مأجوج ترجمه شدن. خب برگردیم به حکایت سلام ترجمان. شاید براتون جالب باشه درباره مسیر برگشت سلام هم بدونید. گزارش سلام درباره محل سد خیلی مبهم و نارساست و نمیتونه هیچ جواب روشنی به ابهاماتی که تو این مورد وجود داشته بده. با این حال همین گزارش بی سر و ته انگار خیال خلیفه رو راحت میکنه. به نظر میرسه مسیر کاروان در راه برگشت از شمال به سوی جنوب شرق امتداد پیدا میکنه تا وارد محدوده سرزمین های اسلامی میشن و به شهر تراز میرسن و بعد به سمت سمرقند و خراسان و نیشابور میرن و بعد هم همون مسیر خراسان به بغداد یا راه ابریشم رو تا سامرا ادامه میدن. یقینا به دلیل ناامنی راهها و مشکلات مناطق شمالی کاروان روزهای سختی رو پشت سر گذاشته. سلام از بیماری و مرگ تعداد زیادی از همراهاش میگه و تعداد افرادی رو که جون سالم به در میبرند و به نیشابور میرسن رو 14 نفر ذکر میکنه. همینطور مدت زمانی که طول میکشه تا به سد برسن رو 16 ماه و زمان برگشت رو 12 ماه اعلام کرده. خب دوستان، به پایان یه ویدیوی دیگه رسیدیم. امیدوارم این برنامه هم براتون مفید و جذاب بوده باشه. لطفاً با لایک کردن و معرفی کانال ما به دوستاتون ما رو در ادامه راهمون یاری کنید. تا دیدار بعد، خدا نگهدار.